کدام شما جوانهای عزیز اگر زنا کرده باشین با کدام طریقه نباشد، خواه به چشم، خواه به دست، خواه به بدن، اگر شما در بین عرق نوشی کرده باشین، اگر شما در بین دلازاری کرده باشین، اگر شما در بین بینمازی کردین، امروز که شما به درگاه الهی نزدیک شدید، شما توبه صدقاً که کردید، خداوند همه گناه شما را مغفرت کردگی هست. با یک دل پره تو باوری کن که گناههای تو در نزد خدا بخشیده شده است. زیرا رسول اکرم چی میگد؟ میگد هر کسی که معنای حدیث امین است، هر کسی که اگر توبه میکند او به منزله شخصی هست که نو از مادر تولد شده است. کسی توبه صدقاً میکند او چی هست؟ به منزله شخصی هست که مثل از مادر با یک فطرت تازه که در وجود هیچ غلط، هیچ خطا، هیچ سیاهی نیست، مثل همون هستید شما. از این خاطر دهیه کلبی را تماشا کنید. 60 سال حیات خودش در کفر گذرانید. 60 سال پادشاه بود. نزد پیغمبر خدا آمدن. رسول اکرم وقتی گفتند من این 60 سال میدانی که چندین دختری خودم که حتی از 20 نفر زیاده به دست خود زنده گور کردگی هستم. رسول اکرم گفت خداوند بخشیدگی است. دهیه کلبی از دل دیگر این غم اندو را دور کن که خدا دلت را صاف گردانیده است. اگر توبه تو صادق باشد، توبه تو صدق باشد. برای همین هر کسی که توبه میکند، توبهش اگر توبه مکر نباشد، توبه فریب نباشد، این انشاءالله در نزد خدا بخشیده شده است. میتواند که البته باز عبادتاش زیادتر کند. السلام علیکم دامنای عزیز. شکر خدا را میکنیم که چنین پیشوا داریم. بعد همین سوالهای ما جواب گردانید. زنی که در حیض بوده، مرد میتواند با همین زن با طرز مالیش شهوتش را پس کند؟ اینجا یک سوال دیگر هم بود از این برادر. دویم سوالی که این همسایه‌ای که دین عیسوی داشته است، دویم سوال کرده است در اینجا که املا عزیز بچه های بی درد و با تنومند می طلبند، آیا آنها را چیزی بدهیم؟ درست است. یعنی این سوال وقتی که آمد، دیروز مرا یک برادر در دست خودم داد. اینجا ما یک پیشگفتاری داشتیم در باب همین صدقه بود، لیکن اون نگفتیم. البته آن جوانهایی که به تنومند هستند، جوانهایی که بی درد هستند، جوانهایی که هیچ نقص ندارند، از همه بهتر همین است که این کسب طلبندگی کسب نیست. پیغمبر خدا میگه این المسئله لا تحیلو، طلبیدن حلال نیست. با طلبیدن کسی که میخرد زندگی خچه پیش میبرد، او خوردگی او شخص حرام است بر بدن او. رسول الله میگه لو تعلمون ما فی المسئله، اگر شما بدانید که همین طلبیدن چی هست، ما مشى احد الى احد یسأله شیئا، شما هیچگاه به سوی یک برادر مؤمن یک قدم پیش نمیزنید برای طلبیدن، وقتی شما بدانید که طلبیدن چی یک کار عار است، چی یک کار پست است. از این خاطر هیچ وقت جوانها به طلبیدن باید که راه ندهند. البته زیب طلبیدن همون کسی دارد که یا اعضای درست ندارد، یا موی سفیدی هست که تماما برجا مانده هست، دیگر هیچ قوتی کاری ندارد. ما میتونیم یا یک روزه نفقه در خانهش ندارد، گفتی پیغمبر، اونا را میتونیم که ما دست درازی کنیم. لیکن این بچه هایی که جوان هستند، اینا را باید وقتی در یگانجا تعلیمشان است، خواندنشان است، یک کسب یاد گرفتن است. این طلبیدن در وجود انسان البته آموخت می شود، به همین دیگر هیچ کار به ذمه نمیگیرد، به همین طلبیدن روزی خودش پیش میبرد. از این خاطر مادامی که خیلی نزد دروازه ما و شما آمدن، چگونه ای که خدا در سوره والضحی میگوید و اما السائل فلا تنهر، شما وقتی که طلبنده نزد دروازه شما آمد، شما به طلبنده با آواز بلند گپ نزنید، بلکه چیزی که داریم بر او عطا کنید. یعنی میلش عطا میکنیم، از نزد در
او کس ما ناامید روان نمیکنیم، لکن طلبیدن این حلال نیست. طلبیدن در ما و شما کسب نکنیم هیچگاه. این وقت حتی ما و شما همین کودکایی که هست، یعنی در گناه کردن اونها ما و شما اونها را یاردم میتیم. برای همین اون جوانهایش که یعنی کسب همین طلبندگی را پیشه کردن، ما و شما اونها را البته دسترازی نکنیم، لکن اونش که نزد دروازه ما و شما میاد اونش خیلی بی نصیب نگذاریم بهتر است. بسم الله الرحمن الرحیم. ما از زبان شما شنیدیم که جارو به مزار حضرت امیر جان شفا ندارد، پس چرا آنجا بر ما نمیفهمانند؟ جوابش را مفصل بیان کنید. برادران از همین داخل ممکن این بچه های اطراف ماست، ما هر بیگه که امر معروف داریم کم و بیش یک روز درباره همین زیارت مزارها گپ زدیم و جاروبی که در حضرت امیر جان هست که مثال آدم هایی که در بدنشان زخمی آزخ دارند و دیگر زخم ها دارند می روند و او یک جاروبی دارد و او جاروب در بالای می کشد، او شفا می شود. البته از زبان ما این سخن برآمدگی است. رسول اکرم میگد الا انبئکم باکبر الکبائر. همنشین ها را گفت آیا با کلانترین شرک با شما صحبت کنم؟ از همه ده کلانترین شرک، کلانترین گناه کدام گناه هست؟ میگد این لفظ پیغمبر 3 بار گفتن. 3 بار گفتن آیا با کلانترین گناه با شما صحبت کنم؟ میگه صحابه گفتن بله. ابوبکر صدیق بود میگه گفت بله رسول اکرم چی هست؟ کلانترین گناه چی هست؟ رسول الله گفتن الشرک بالله، شرک به خدا آوردن. این عملی که ما و شما در اطراف مزار میکنیم باور کنین این شرک است. خداوند در قرآن میگوید که من مغفرت میکنم همه گناه را مگر شرک نمیبخشم. شرک بخشیده نمیشود، لیکن دیگر تمام گناه را بعد آنی که جزاش میگیرد میبخشمش، لیکن شرک ابدی میسوزد. این شرک چی هست؟ شرک همین است که ما و شما وقتی که من ضد زیارت قبرستان نیستم، زیرا من هم پیرو حدیث پیغمبر خدا هستم که رسول الله میگه شما گورستان را زیارت کنید، گورستان ها را زیارت کنید تا که از اونجا شما عبرت بگیرید. به نیت عبرت ما و شما را پیغمبر خدا تعلیم دادن که به گورستان ها برین. امروز ما و شما زیارت حضرت امیر جان به چنان سطح رسانیدیم که حتی به نام حضرت امیر جان قسم میخوریم که حضرت امیر جان بزنم. به خدا قسم این شرک تیار است. حضرت امیر جان هیچ کدام ما و شما را زده نمیتواند. ما دوستدار حضرت امیر جان هستیم، زیرا او عالم بود، اون داملا بود، او کس انسانها را به سوی اسلام دعوت میکرد. او حضرت این چیزا نمیخواست از ما و شما. این عمل ما و شما میکنیم، این را حضرت راضی نیست. خود حضرت امیر جان بزنم، حالان که قسم در قرآن چی است؟ والله بالله تالله، حتی محمد زده نمیتونه شما را، حتی هیچ پیغمبری زده نمیتواند شما را. فقط قسم به خدا خوردن در کار. خدا انسان زده میتواند، نه پیغمبر، نه مزار، نه اولیا، نه داملا، هیچ کس زده نمیتواند. شما به نام اینا قسم نخورین، این گناه است. اثر اینا به ما و شما تاثیر کرد. امروز به شیر، آب، مزار حضرت امام اسکر جان، مزار حضرت سلطان، اینا ما و شما قادر نیستن زدنده. بین تا چی اندازه ما و شما آمده رسیدیم که حتی که به نام اونها قسم میخوریم. از این خاطر در زیارت این مزارها علل خصوص من جوانها مراجعت میکنم بسیار احتیاط باشین. از زیارت یک مزار ده زیارت عالی مکنین 10 برابر برای شما نیک است. اون مزار است، او خواب است حضرت، او روحی او در جنت است.
آدم زنده را پیشش برین که از اون منفعت بگیرین. شما مرده را وقت دیدین، رسول اکرم چی گفت؟ کفا بالموت واعظا. شما همین مرده را که دیدین به خود بیاین که من هم مرنده هستم، نه اینکه رفته غشتای او را شما غشتی که در امان اطراف حضرت امیر جان چیندن، او را همین اداره صبح 15 چیندگی است. مردم رفته میلیسه همورا. یک سنگ دیگر در اونجا ماندگی و گهواره حضرت امیر جان است. از کجا گهواره دارد؟ کی گهواره برای ما و شما میتراشد؟ این خرافات ها را ما و شما زمانی آمده است که ترکشون کنیم. زیارت همچنان کنیم که یک زیارت حضرت ها محتاج دعای ما و شما هستند. میگذاریم خدا رحمت و مغفرت تان کرد، گفتم میگذاریم بریم. نه مثال جاروبی و چی شفا داره؟ شفا از جانب خداست. و ننزل من القرآن ما هو شفا. قرآن شفا است آخه، نخواد جاروب شفا باشد. یا خار دنای دروازاتان در یک خار کلان ماندگی، یک نل اسب در دروازاتان چکاندگی، اینا چی معنا دارن آخه؟ اینا را ترک کنین. از دست اینا هیچ چیز نمی آید. اینا شرک به خدا آوردن است. شما سوره الحمد میخوانید، سوره فاتحه را چی میگین شما؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. خدایا یگانه من تو را عبادت میکنم و یگانه از تو مدد طلب میکنم. پس چرا تو به خار ایمان آورده؟ پس چرا تو به نل اسب ایمان آورده؟ تو چرا به حضرت امیر جان ایمان آورده؟ تو حضرت امیر جان همچی یک آدم عادیه که گوریستان از زیارت میکنی، مثل همون زیارتش کن. از او تو شفا طلب نکن، از او تو فرزند طلب نکن. اونا قادر این کار نیستن. اونا حضرت ها خود از این راضی نیستن. سلام علیکم دامنای عزیز. آیا سلام کردن با دختر امکی جایز است یا نه؟ قال رسول الله صلی الله علیه و سلم لأن یطعن فی رأس احدکم بمخیط من حدید خیر من ان یمس امرأة لا تحل له. پیغمبر خدا چی میگوید؟ میگوید که آن زنهایی که نکاح آنها به شما درست است، یعنی آنها نکارس هستند، با آنها سلام کردن رسول اکرم به چی تشبیه دادن؟ به این تشبیه دادن که اگر در سر یکی از شما ای برادرها یک میخ آهنین بگیرن و میخ آهنین در سر شما فرو برن، این برای شما بهتر است از آنی که دست یک نامحرم گرفته سلام میکنید. دختر عمکی هست، همسینفت است، همسایت است، تو حق نداری که دست به سوی دراز کنی سلام کنی با او. اگرچه امروز دخترای ما و شما به حیا شدن، ما باید احتیاط کنیم. اونا احتیاط نمیکنن، اونا از خدا نمیترسن، ما و شما خود احتیاط کنیم. دستش دراز کرد، دست ما دراز نمیکنم، دست ما دراز نمیکنم. سلام علیک، سلام علیک بس. این رسول اکرم توصیهش است. وقتی ما و شما سلام کی کردیم، انسان زنده است، دستی تو به دست یک دختری نامحرم وقتی که میرسد، بخواهی نخواهی این فرزندهای زنا هستند در دل تو. البته اون شهوتی و ذوقی و دست ملایمی او در دل تو پیدا می شود. از این خاطر هیچگاه برای شما رخصت نیست که سلام کنید. انشاءالله جای یک برادر بسیار سوال طولانی کرده است در باب همین دخترایی که امروز بی حیا هستند، بی ساتر هستند، مردم تاجیک هستند که اینها را میگد لباس تاجیکی خودشان میزیبد، امروز به لباسهای اروپایی عوض کردن. درباره اینها صحبت میکردی. انشاءالله ما یک صحبت مفصل داریم. خدا خواسته باشد، تن من صحت باشد، شرایط آماده باشد، هیچ یک اغوا و یگان فتنه دیگر نخیزد، انشاءالله اینها را به سمع شما میرسونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در جنازه چند فرض است؟ در جنازه 2 فرض است. شما همینه بدانین. یکی 4 تکبیر گفتن، دوم راست نماز جنازه را خواندن. اگر شخص معذور باشد جنازه را نشسته هم خواندن درست است. اگر حتی امام معذور باشد، پاهاش مثال خوب نیست لیکن عالم است، از او دیده دیگر آدم عالم تر نیست، اگر عالم هم که پیش بدراید نشسته، جنازه را جایز است نشسته نماز خواندن.
خب این یک فرضش. دویم فرضش 4 تکبیر گفتن. اون نیت‌هایی که شما میکنید، نیت کردم 4 تکبیر صلات جنازه، یا اینکه در بینش دعاهایی که دارین، مثال اللهم صل علی محمد داریم، باز اللهم اغفر لحینا و میتینا داریم، ایناش امر مستحب هستند. اگر بخوانیم شون ثواب میگیریم، اگر نخوانیم شون در نزد خدا گناهکار نمیشیم. همون 4 تکبیر بگیم، نماز از گردن ما و شما ساقط میشود. خب لیکن در وقت نماز جنازه را خواندن شما به جانب آسمان نگاه نکنید. این کدام شخص این یک بدعت در بین ما و شما زنده کرده است. وقتی الله اکبر میگیم با آسمان نگاه میکنیم، این چی معنا دارد؟ خود نگاه کردن به سوی آسمان حرام است. به سوی آسمان نگاه کردن ما و شما هیچ معنی ندارد. چی است در آسمان؟ در قیامت هر کس را با کسی که همراه میکنند که او را در دنیا دوست می‌دارد. آیا این درست است؟ البته کسی که در دنیا کسی را دوست می‌دارد، در قیامت در پهلوی همون کس ایستادگی هست. شما در دنیا اگر عالم دوست بدارین، رسول اکرم دوست بدارین، قرآن دوست بدارین، شما فردا در پهلوی همونها هستین. اگر شما در دنیا آدمی که دین ندارد، ایمان ندارد، شما اونها را دوست بدارین، فردا همراه اونها هستین. از این خاطر انسانی را دوست بدارین که این دنیا موقت است، میگذرد، او فردا ابدی هست. در پهلوی شخصی بیستین که یک کمی شفاعتی هم و منفعتی هم بر تو برسد. این البته حقیقت دارد. سیم سوال کردن با پاپوشی نماز جنازه خواندن جایز است؟ ما و شما امروز با پاپوشی هایی که در پا داریم نماز جنازه میخونیم. صاحب فتوای شامی میگوید که برای با پاپوشی نماز خواندن 2 شرط ضرور است. یکی زمین پاک باشد، دویم پاپوشی پاک باشد. در این صورت میتونیم پاپوشی را از پا بیرون نکنیم، با پاپوشی نماز بخونیم. در صورتی که تای پامون تازه است، پاپوشیمون هم تازه است، اینجا ما میتونیم با پاپوشی نماز بخونیم. خب صاحب درالمختار چی میگه؟ میگه برای که در بالای پاپوشی ساده و نماز جنازه خواندن، اینجا در صورتش این است که اگر پاپوشی آدم بی نماز باشد، در این صورت ما پاپوشی را بدر میکنیم، در بالای پاپوشی میسیم. اگر پاپوشی ما و شما یا زمین بی نماز باشد، در این صورت ما بالای چی ده؟ بالای همون پاپوشی ده میسیم و نماز جنازه را میخونیم. و الا زمین تازه باشد، پاپوشی تازه باشد، دیگر حاجت به بدر کردن نیست. خب این وقتم کم. جابر السلام علیکم دوستان عزیز. اگر یک شخص بی نماز است، اگر حیوان را ذبح کند جایز است؟ زیرا که در محله ما یعنی در میکرورایون یک آدم داریم نماز نمیخواند، لیکن حیوان ذبح کرده میتواند. اگر ما و شما وقتی که یگان حیوانی که در خانه میکشیم ذبح میکنیم به نیت خیر احسان، کوشش کنیم که آدمی بی نماز نباشد. اگر آدمی بی نماز باشد، اون مال کشتر حلال نیست برای ما و شما خوردن. زیرا پیغمبر خدا را من از نام جابر به شما روایت میکنم که حضرت جابر گفتند سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول لیس الرجل بین الشرک والکفر ترک الصلاة. پیغمبر خدا گفته است که بین مرد و بین شرک، بین مشرک و بین کافر فقط فرق در نماز است. اگر او انسانی که نماز نمیخواند میگه ما الحمدلله مسلمانم، ما او را باور نداریم. زیرا رسول اکرم چی میگه؟ العهد الذی بیننا و بینکم الصلاة. عهدی که ما بین شما ای امت اسلام و بین مشرکا کردگیم، عهدی که ما بستگی هستم این در نماز است. اگر نماز بخوانند از امت من هستند، اگر نماز نخوانند اونا در عهد من چی کردند؟ وفا نکردند. از این خاطر آدمی بی نماز از ذبحش جایز نیست. شما کاری کنین در محلت نیست، کاری مشکل نیست. یک حیوان تو تا 500-600 سامانی را میخری، 2 سامانی دیگر یک محله دیگر بره،
یک آدمی مسلمان بگی ببر در همونجا مالت را ذبح کند، هیچی مشکلاتی نداره. دوره حضرت موسی بود، میگد بین آدم بی نماز تماشا کنیم. دوره حضرت موسی بود، یک زنی میگه پیش موسی آمد، گو موسی اینی اذنبت ذنبا، موسی تو پیغمبر خدا هستی، من یک گناه بی نهایت وزنی کردم. گو چی گناه کردی؟ ایرا شمس الدین ذهبی در کتاب کبایرش این قصه را در باب بینمازا میارد. میگه چی گناه کردی؟ این زن چی میگد؟ اینی زنیت و ولدت من الزنا ثم قتلته. میگه موسی من زنا کردم، بعد زنا یک فرزندی از من تولد شد و از مردم که ترسیدم و شرم کردم، این فرزندی تولد کردم قتل کردم، برده دفن کردم و امروز پشیمان شدم، توبه به سوی خدا کردم. حضرت موسی دعای تر خدا میشنود، دعا کن که خدا مغفرت گناه مرا کند. حضرت موسی با شنیدن این گناه چی گفت؟ اخرجی یا ایتها الفاجره، ای زن زناکار، ای زن بدبخت، از پیش من دور شو. حتی لا تنزل من السماء نارا فتحرقنا بشومک، تا که از کثافتی تو، از بدبختی تو بالای سر ما آتش از آسمان نریزد و ما هم در عذاب تو گرفتار شیم. میگه این زن بیرون شد، در حال جبرائیل پایان شد و میگه سلام بر موسی کرد، گفت لما رددت تائبه، ای موسی این زن توبه کرده بود، این زن از صدق توبه کرده بود، پیش تو آمد، چرا تو را از درگاه خود راندی؟ چرا که از خدای خود طلب نکردی که این زن خدا مغفرت کند؟ این در اصل توبه صدق کرده بود. اما وجدت شر منها، موسی گفت تو بر یک زنای همی زن و بر این عمل که این زن دست زد تو غضبناک شدی. آیا تو میدانی که از این زنی که زنا کرد و از زنا تولد کرد و فرزند خود به دست خود کشت، میدانی از این دبا بدتر مخلوق است؟ حضرت موسی گفت من هو شر منها، موسی گفت او کی هست از این بدبخت با بدبختتر؟ حضرت جبرائیل میگه گفت تارک الصلات، آدمی بینماز، آدمی بینماز. گفت از این زن بدتر است، از این زنی که زنا کرد، تولد کرد، به دست خود کشت، از این دیده این بینماز بدتر است. مادام این قدر خاصیت ها داشته باشد، پس مالی خودمان چرا حرام کنیم؟ السلام علیکم داملای محترم. بعد از سلام چنین سوال، در تاریخ طبری نوشته شده است که حضرت ابوبکر را زنش غسل داده است، آیا صحیح است یا نه؟ شستن زن مرد را درست است؟ غسل بعد موت جایز است؟ البته حضرت ابوبکر را زنشان غسل دادن. وقتی که زنشان غسل دادن، حضرت عایشه صدیقه زنده بود، زن پیغمبری خدا، دختر ابوبکر. گفت اگر من میدانستم که زن مرد شستنش جایز است، هر آینه نمیگذاشتم که رسول اکرم کسی دیگر بشود، خود میشستم. از این خاطر زن جایز است که مرد بشود. السلام علیکم داملای عزیز. خوب میشد که امین سوال بفهمیم. بعضی آدمان پنجهشون رو قطع میکنن، چرق میکنن. بعضی آدم میگوید که اگر هر دو پنجهت رو کنی یک گوسفند خیر میکنی. بعضیش میگویند که عمرت کم میشود. خوب میشون میفهموندی. عمر کم به هیچی وابسته نیست. عمر زیاد کم میکردگی این در نزد خداست. ما 2 جمعه پیوسته درباره همین گپ زدیم. اگر از همین دم که شما عمر که باز وابسته به همین باز همین دست به همین اعضا و به همون همسایه و به دیگرها که حواله کنین، اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. خدا میگه که وقتی اجل شما آمد، هیچ کس دیگر اجل شما را 1 ساعت پیش و 1 ساعت قفا کرده نمیتواند، هیچ چیز. و این دستی که ما و شما مثال آوازی او را صدای را میبراریم،
ایرا صاحب فقه کیدانی میگد اگر در نماز کسی کند در نماز کراهیت دارد، یعنی بازی کردن بر دست می شود. لیکن در از زبان طبیبا هم شنیدیم که همین آوازش صداش برآوردن هم این هم در همین پنجه خلل دارد، زلال دارد. لیکن یک گوسفند در گردنت واجب شود یا عمرت را کم کند، اینا هیچ اصل ندارند. میبخشن یکون سوالی کوتاه‌تر جواب بدیم. یک سوالی درازی بعد بده است. انشاءالله همون سوالی هست که درباره زنها طلب کرده است. انشاءالله یک موضوع کلان است. این دردی که در دل شماست در دل ما هم هست. السلام علیکم داملای عزیز، از شما خواهش دارم که سوال ما رو با پررگی جواب دهید. همین گناهی که از ما سر زده بود، با اون گناه ها توبه کرده و امروز به نمازخوانی مشغول شدم و اون گناهی که در پیش کرده بودیم، آیا خداوند اون گناه ها را میبخشد یا اینکه جزاش را در قبر میبینی؟ اصلا ما و شما از گناه پرهیز کنیم. میلش ما امید داریم از رحمت الهی، از مغفرت الهی امید داریم، لیکن معنای را ندارد که به همین گناه کردن بگیریم و خدا را میبخشد. خدا میگد، پیغمبر خدا چی میگد؟ فعمل المعصیت بقدر طاقت علی النار. شما هم گناه بکنین که طاقت سوختن هم را داشته باشید. شما هم قدر گناه بکنین که طاقت سوختن و طاقت عذاب شد داشته باشید. معنای را ندارد که خدا که غفور است میبخشد دیگر ما بے پروا گناه کنیم. لیکن گناه هایی که از ما و شما تا روز نمازخوانیمان سر زده بود، اینا ما بر شما باز میگم، التایب من الذنب کما لا ذنب له. پیغمبر خدا میگه توبه کننده از گناه مثل شخصی است که گناه نکرده باشد. اون توبه تو کردی، خداوند بخشیدگی هست، دیگر جای. سوال دوم، در مسجد محراب می باشد لیکن در خانه می نشستگی نماز میگذارند، آیا درست می باشد؟ حکم محراب درست است. در جایی که محراب هم که نباشد، نماز با جماعت خوانده شود، نماز جایز می شود. یعنی محراب شرطی نماز نیست. السلام علیکم بابای حاجی، من یک دردی دارم که 6 ماه باز مرا عذاب می دهد. من هر سحر از خواب می خیزم و در وجودم یک آبی را خارج می شود. اینجا دیگر طریق نویسنده است، من به شما روشن‌تر میگم. در این حالت من آبازی کنم یا طهارت؟ این را بر من فهمانید، چون که از آبازی بسیار مرا خنکی سخت زد. باز از یک دانشمند فهمیدم که آبازی شرط نیست، این وسوسه شیطان است. آبازی کرده و دیگر کسل‌ها دچار شدم، ذکر خدا کم می شود. یعنی این برادر هر سحر که میخیست است مثل که انسان شیطان یعنی وسواس میکند، مثل همون حس میکرده است، لیکن به اون منزله نه، کم بده است. از این خاطر آن چیزی که به شهوت از وجود شما نمیبراید، اون یعنی واجب الغسل نمی شود. یعنی وقتی که اگر شما بیدار شدین که یعنی این علاقه در شما که 6 ماه هست، این بیماری هست، این یا شما خنکی زدگی هستین یا یگان درد دیگر در وجود شما هست.